سلام دوستان، به کانال حرفه‌ای شو در فتوشاپ خیلی خوش اومدین. امروز میخوام طریقه درست کردن براش مخصوص رو بهتون یاد بدم. چطوری میتونیم یه براش جدیدتر از براشی که خود فتوشاپ داره رو داشته باشیم. یه سند باز میکنیم به هر ابعادی که میخواد باشه. شیپم رو انتخاب میکنم. من قسمت کاستوم شیپ رو انتخاب کردم. این قسمت بالا طرح‌های متنوعی داره. طرح‌هایی داره که تو پر هستن، تو خالی هستن، هر شکلی که خواستین بخواین توش هست و میتونین انتخاب بکنین. خب من شکل قلب رو انتخاب میکنم، رسمش میکنم. خب همجور که میبینید مشکیه ولی با فیل 55%. یه حالت استروک ملایم هم دورش داره. خب حالا میایم چی کار میکنیم؟ میایم از قسمت ایجاد دیفاین کاستوم شیپ رو انتخاب میکنم و الان شیپ شماره 3 هست. اوکی رو میزنم. بعد از اینکه این کار کردم براش رو انتخاب میکنم، میرم توی تنظیماتش و یه سری تنظیمات داره که اونا رو انجام میدیم. مثلا تیک اول شیپ داینامیک هست که اون رو خب مثلا حالا به تصویر پایین نگاه کنین، اندازه قلب ها رو به من نشون میده. اسکچینگ هست که اونو هم میزان تراکمش رو به من نشون میده. کالر داینامیک هست که حالا اون تنظیماتش رو کاری نداریم، روی 0 باید باشه. ترانسفر هم باز کم و زیادش میکنیم بنابر حالا اون حالت محوی کم و زیادی. این بستگی به دلخواه شما و حتی رنگش بستگی به دلخواه چیزی که شما میخواین. این قسمت رو میزنم و نیو براش پرست رو میزنم و اوکی میکنم. خب حالا میام یه سند دیگه باز میکنم یا همینو اوکی میکنم، یه گرادینت بهش میدم. یک آموزش دیگه که اینجا میخوام بهتون بدم اینی که قسمت مود اگر روی نرمال باشه هر رنگی که بذاریم همون رنگ رو گرادینت میکشه، اما اگر قسمت دیفرنس رو بزنیم گرادینت با رنگ های مختلف برای من اعمال میکنه. خب حالا هر کدومو که دوست داشتم، من اولی بیشتر دوست دارم، اولی اوکی میکنیم. حالا میایم براشمون رو بر میداریم و از این قسمت اون براشی که ساختیم رو انتخاب میکنیم. حالا میایم یه لایه روی این قسمت ایجاد میکنیم و براشمون رو میکشیم. به این شکل شما میتونین بک‌گراند واسه عکساتون درست بکنید، یه براش خاص برای عکساتون درست کنین. حتی اگر این حالت رو دوست نداشتین میتونین مود لایه هاتون رو عوض بکنین، مثلا اوورلی بکنین اینجوری میشه، هیو بذارید اینجوری میشه و حالا قسمت دیسلاوش رو بذارید اینجوری میشه. هر جوری که دوست داشته باشید میتونین از این طریق براش مخصوص خودتون رو درست بکنید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.